اگر دوزخ به زیر پوست داری، نسوزی گر علی را دوست داری. وگر مهر علی در سینه ات نیست، بسوزی گر هزاران پوست داری. بسوزی گر هزاران پوست داری. مولا علی جان، مولا علی جان. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع می کنم. جلسه هشتم از قرائت متن اصلی کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه یا همون اسرار آل محمد علیهم السلام با ترجمه اسماعیل انصاری زنجانی خوئینی هستش درباره بیعت ابوبکر از لسان سلمان رحمت الله علیه، از صفحه 218 تا صفحه 221 کتاب شریف. استدلال قریش در مقابل انصار با حق علی امیرالمؤمنین علیه السلام. ابان ابن ابی عیاش رحمت الله علیه از سلیم ابن قیس رحمت الله علیه نقل می کند که گفت از سلمان فارسی رحمت الله علیه شنیدم که چنین می گفت: هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از دنیا رفتند و مردم آنچه می‌خواستند کردند، ابوبکر و عمر و ابو عبیده جراح نزد مردم آمدند و با انصار به مخاصمه برخاستند و آنان را با حجت و دلیل علی امیرالمؤمنین علیه السلام محکوم کردند و چنین گفتند: ای گروه انصار، قریش از شما به امر خلافت سزاوارترند، زیرا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از قریش است و مهاجرین از شما بهترند، زیرا خداوند متعال در کتابش ابتدا آنان را ذکر کرده و ایشان را فضیلت داده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هم فرموده است امامان از قریشند. کیفیت غسل و نماز بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم. سلمان رحمت الله علیه میگوید نزد علی امیرالمؤمنین علیه افضل صلوات المصلین آمدم در حالی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را غسل میداد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به علی امیرالمؤمنین علیه افضل صلوات المصلین وصیت کرده بود که کسی غیر او غسلش را بر عهده نگیرد. وقتی عرض کرد یا رسول الله، پس چه کسی مرا در غسل تو کمک خواهد کرد؟ فرمودند جبرائیل علیه السلام. علی امیرالمؤمنین علیه السلام هیچ عضوی از اعضای حضرت علیه السلام را اراده نمی کردند مگر آنکه برایش برگردانیده میشد. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را غسل دادند و حنوط نمودند و کفن کردند، من و ابوذر و مقداد رحمت الله علیهما و حضرت زهرا سلام الله علیها و امام حسن مجتبی علیه السلام و امام حسین حضرت سیدالشهدا علیه السلام را به داخل خانه برد و خود جلو ایستاد و ما پشت سر او صف بستیم و بر آن حضرت علیه السلام نماز خواندیم. عایشه نیز در حجره بود ولی متوجه نشد، چرا که خداوند متعال چشم او را گرفته بود. سپس 10 نفر از مهاجرین و 10 نفر از انصار را به داخل می آورد. آنان وارد می شدند و دعا می کردند و خارج می شدند تا آنکه هیچ کس از مهاجرین و انصار باقی نماندند مگر آنکه بر آن حضرت نماز خواندند. پاورقی شماره 2 لازم به تذکر است که نماز مردم بر بدن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چنین بوده است که مقابل بدن مطهر آن حضرت می ایستادند و آیه شریفه بسم الله الرحمن الرحیم ان الله و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه و سلموا تسلیما را می‌خواندند و بر حضرتش علیه السلام سلام و درود می‌فرستادند
و بیرون می آمدند. به بهار شریف جلد 22 صفحه 526 حدیث 32 مراجعه شود. پایان پاورقی. کیفیت بیعت مردم با ابوبکر. سلمان فارسی رحمت الله علیه میگوید کار مردم را به علی امیرالمؤمنین علیه السلام در حالی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را غسل میداد خبر دادم و گفتم ابوبکر همکنون بر فراز منبر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم قرار گرفته و مردم به این راضی نمیشوند که با یک دست با او بیعت کنند، بلکه با هر دو دست راست و چپ با او بیعت میکنند. اولین بیعت کننده با ابوبکر. علی امیرالمؤمنین علیه افضل صلوات المصلین فرمودند ای سلمان، آیا میدانی اول کسی که با او بر منبر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بیعت کرد که بود؟ عرض کردم نه، ولی او را در سقیفه بنی ساعده دیدم هنگامی که انصار محکوم شدند و اول کسی که با او بیعت کردند مغیرة ابن شعبه و سپس بشیر ابن سعید و بعد ابو عبیده جراح و بعد عمر ابن خطاب و سپس سالم مولا ابی حذیفه و معاذ ابن جبل بودند. فرمود درباره اینان از تو سوال نکردم. آیا دانستی هنگامی که از منبر بالا رفت اول کسی که با او بیعت کرد که بود؟ عرض کردم نه، ولی پیرمرد سال خورده‌ای که بر عصایش تکیه کرده بود دیدم که بین دو چشمانش جای سجده‌ای بود که پینه آن بسیار بریده شده بود. او به عنوان اولین نفر از منبر بالا رفت و تعظیمی کرد و در حالی که می‌گریست گفت سپاس خدایی را که مرا نمیرانید تا تو را در این مکان دیدم. دستت را برای بیعت باز کن. ابوبکر هم دستش را دراز کرد و با او بیعت کرد. سپس گفت روزی است مثل روز آدم و بعد از منبر پایین آمد و از مسجد خارج شد. پاورقی شماره 4. اشاره به حیله شیطان نسبت به حضرت آدم علیه السلام در بهشت است و خود شیطان بیعت ابوبکر را به آن تشبیه کرده است. پایان پاورقی. علی امیرالمؤمنین علیه السلام فرمودند ای سلمان، میدانی او که بود؟ عرض کردم نه، ولی گفتارش مرا ناراحت کرد، گویی مرا مرگ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را با شماتت و مسخره یاد میکرد. فرمود او ابلیس لعنت الله علیه بود، خداوند متعال او را لعنت کند. ابلیس لعنت الله علیه از غدیر تا سقیفه. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به من خبر دادند که ابلیس لعنت الله علیه و رؤسای اصحابش هنگام منصوب کردن آن حضرت مرا به امر خداوند متعال در روز غدیر خم حاضر بودند. آن حضرت علیه السلام به مردم خبر داد که من نسبت به آنان از خودشان صاحب اختیارترم و به ایشان دستور داد که حاضران به غایبان برسانند. در آن روز شیاطین و مریدان از اصحاب ابلیس لعنت الله علیهم رو به او کردند و گفتند این امت مورد رحمت قرار گرفته و حفظ شده‌اند و دیگر تو و ما را بر اینان راهی نیست، چرا که پناه و امام بعد از پیامبرشان به آنان شناسانده شد. ابلیس غمگین و محزون رفت. امیرالمؤمنین علیه السلام فرمودند بعد از آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به من خبر دادند و فرمودند مردم در سقیفه بنی ساعده با ابوبکر بیعت می کنند بعد از آن که با حق ما و دلیل ما استدلال کنند. سپس به مسجد می آیند و اولین کسی که بر منبر من با او بیعت خواهد کرد ابلیس است که به صورت پیرمرد سال خورده پینه بسته چنین و چنان خواهد گفت. سپس خارج می شود و اصحاب و شیاطین و ابلیس هایش لعنت الله علیهم را جمع می کند. آنان به سجده می افتند و می گویند ای آقای ما، ای بزرگ ما، تو بودی که آدم را از بهشت بیرون کردی. ابلیس لعنت الله علیه می گوید کدام امت پس از پیامبرشان گمراه نشدند؟ هرگز گمان کرده اید که من بر اینان سلطه و راهی ندارم؟ کار مرا چگونه دیدید هنگامی که آنچه خداوند متعال و پیامبرش صلی الله علیه و آله و سلم درباره اطاعت او
دستور داده بودند ترک کردند و این همان قول خداوند تعالی است که بسم الله الرحمن الرحیم ولقد صدق علیهم ابلیس و ظنه فاتبعوه الا فریقا من المؤمنین. سوره مبارکه سبع آیه شریفه 20. ابلیس لعنت الله علیه گمان خود را به آنان درست نشان داد و آنان بجز گروهی از مؤمنین او را متابعت کردند. خب تا همینجا کافیه. این جلسه 8 از متن اصلی کتاب شریف سلیم یا همون اسرار آل محمد علیه السلام بود با ترجمه اسماعیل انصاری زنجانی خوینی درباره بیعت ابوبکر از لسان سلمان رحمت الله علیه، صفحه 218 تا صفحه 221 کتاب شریف. همه شما عزیزان رو به خداوند متعال میسپارم. همیاری مالی و تبلیغ و دعا برای علامه اللهیاری یگانه مدافع امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف و اهل بیت علیهم السلام در این عصر. دعا برای فرج ولی الله اعظم حضرت امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف که یگانه راه و یگانه راهکار نجات تمام بشریت از دست ظلم و ستم و گمراهی هاست و لعن غاصبین، قاتلین و دشمنان اهل بیت علیهم السلام، خصوصا بنیانگذاران ظلم بر اهل بیت علیهم السلام و مبدعان سقیفه و نیز مدعیان دروغین ولایت امام عصر جل الله تعالی فرجه الشریف در این عصر رو ورد زبون خودتون قرار بدید. همه شما رو به خداوند متعال میسپارم. اللهم عجل ولیک الفرج، اللهم عجل ولیک الفرج، اللهم عجل ولیک الفرج. خداوند متعال یار و نگهدار شما عزیزان. اگر دوزخ به زیر پوست داری، نسوزی گر علی را دوست داری، وگر مهر علی در سینه ات نیست، بسوزی گر هزاران پوست داری، بسوزی گر هزاران پوست داری. مولا علی جان